حاجی جان سلام گفتم آقای خدا ممنون همینجا دست شما در این بهترین گوشیه چون وقتی که این فانکشن کنم گوشی رو من گوشی رو چی در نه واقعا فوتبال باش بازی می‌کنه همین سایز خود کالباس چنده؟ خب دونونه بده نه گوجه‌هاشم زیاد بذار برام آخر اومدیم کالباس یه همه گفتم برم کیلویا یه همبرگر آخر اومدم کالباس خودمون میتونیم بیاریم این کالباس رو نمیتونی بیاری دیگه نه دیگه اینا رو نمیتونیم بیاریم گوجه‌شو یه ذره زیاد می‌ذاریم دو تا دونه بزن خب داغان نمی صاحب دوتی 100 تومن هرچی باید 100 تومن 100 تومن
صبح های نخی یه صبح 20 سال پول ندی جوراب نخی هم برم دست الان برس رو پوش کنیم بعدش کنه گفتم خیلی اصرار میکنه اینو